سلام امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوایم راجع به ترجمه مدارک با هم حرف بزنیم. وقتی که انتخاب کردید چه مؤسسه ای رو میخواید ثبت نام کنید و به مؤسسه ایمیل دادید، برای تکمیل مدارکتون لازمه یه سری مدارک رو برای اون مؤسسه ارسال کنید. گاهی ازتون مدرک دیپلم میخوان یا آخرین مدرک تحصیلیتون که اگه لیسانسید مدرک لیسانس میشه، اگه مسترید مدرک مستر میشه. آخرین مدرک تحصیلی باید باشه، یعنی مجبور نیستید که هم دیپلم هم لیسانس رو هم مستر رو ترجمه کنید و هزینه زیادی پرداخت کنید. فقط اگه مسترتون رو گرفتید مستر رو ترجمه میکنید. گاهی بعضی جاها ازتون ریزنمرات هم میخوان و اینکه ریزنمرات رو ترجمه کنید بهتره، چون اگه دوره زبانتون تموم شد و خواستید برای دانشگاه اقدام کنید، اون موقع دیگه میتونید ریزنمرات رو راحت در اختیارشون قرار بدید، چون تا جایی که من اطلاع دارم برای هر برگ ترجمه توی فرانسه حداقل 25 یورو باید هزینه پرداخت کنید. پس همون ایران ترجمه کنید خیلی از لحاظ هزینه به صرفه تره. با ریال با تومن پرداخت کنید و هزینه که پرداخت میکنید اگه تبدیل به یورو بشه شاید 1-2 یورو نهایتا 3 یورو بر ترجمه اون مدرک پرداخت بشه، در حالی که اینجا خیلی بیشتره. چیزی که حتما باید ترجمه بشه شناسنامه‌تونه. اگه ازدواج کردید صفحه‌های مربوط به ازدواج هم باید ترجمه بشه. بعضی جاها ازتون ترجمه کل شناسنامه رو میخوان، یعنی حتی صفحه‌هایی که خالیه. پس از همین الان اونا رو هم ترجمه کنید. خالیه، چیزی نیست، ولی خب راحت ترید. فقط این نکته رو مد نظر داشته باشید که ترجمه شناسنامه تاریخ اعتبار داره، یعنی چون که احتمال داره که این ماه شما مجرد باشید و ماه آینده متأهل باشید و همین سفارت تاریخ ها رو چک میکنه بر ترجمه شناسنامه. حداقل باید 1 ماه ازش یعنی کلا باید 1 ماه ازش نگذشته باشه. برای مدرک تحصیلی هیچ مشکلی نیست، هر وقت که ترجمه شده باشه قابل استفاده است. این قانون فقط برای سفارت فرانسه تو ایرانه، یعنی اینجا هیچ مسئله نیست. حتی اگه بعد 5 سال دانشگاه ازتون ترجمه شناسنامه رو خواست، همون ترجمه شناسنامه 5 سال پیش هم بدید اوکیه. معمولا تاریخ رو چک نمی‌کنن، مگه اینکه بعدا برای اقامت و اینا بخواید درخواست بدید که اون موقع بازم باید از اول ترجمه کنید که تاریخش بروز باشه. برای فرانسه مدارک باید به فرانسوی ترجمه بشه، پس لازم نیست هزینه مترجمای انگلیسی رو پرداخت کنید. اینجا توی این سایت لیست مترجم هایی که مورد قبول سفارت فرانسه اومدن آورده شده. آقای فرنود توی فرانسه هم دفتر دارن توی پاریس. اگه چیزی لازم باشه ترجمه بشه اینجا، همونطور که میبینید اینجا تلفن دفتر فرانسه شون هست. اینجا هم میتونید ترجمه ها رو انجام بدید، ولی خب اینجا باید یورو پرداخت بشه. من زمانی که ترجمه کردم مدارکم رو خانم مهرناز، فکر کنم اگه تلفظ فامیلشون رو اشتباه نگم، کرانی، خانم مهناز کرانی، ایشون از همه منصفتر بودن.
اگه هزینه براتون مهمه میتونید زنگ بزنید از هر کدومشون هزینه بگیرید بعد تصمیم بگیرید. من ازشون راضی بودم، خیلی خوب بود کارشون. نکته‌ای که هست قبل اینکه ترجمه مدارک رو ازشون تحویل بگیرید ازشون بخواید قبل اینکه چاپ بکنن روی کاغذ براتون بفرستن که شما تاییدش بکنید. گاهی بعضی چیزا اشتباه میشه، مثلا اسمتون تلفظش نوشتاریش اشتباه شده یا اینکه مثلا جای پق و مق رو اشتباه نوشتن مامان بابا رو، یا هر چی، تاریخ تولد، هر چیزی احتمال داره پیش بیاد. بر همین حتما بخواید ازشون که قبل هر مترجمی باشه قبل چاپ براتون بفرسته. وقتی همه چیز رو با دقت چک کردید و مطمئن شدید که درسته بعد میتونید ازشون بخواید که روی کاغذ چاپ پرینت بگیرن. بعد اگه شهرستان هستید که هم میتونید کارا رو تلفنی انجام بدید. وقتی خواستید برید مدارکتون رو بگیرید اون موقع تطبیق مدارک رو انجام میدن و مدارک رو بهتون میدن، مجبور نیستید چند بار تهران برید. اگه هم تهرانید که خیلی راحت تره، میتونید هر وقت خواستید برید و کارهای ترجمه‌تون رو انجام بدید. خیلی موفق باشید.